دوستای منو جستجو میکنن و بهتون میگن چه پیدا میکنن. چی پیدا میکنن؟ هیچی. من هیچ پیشینه‌ای با ردیمتو ندارم. امروز اولین روزت به عنوان تحویلگر شخصیت. بله، ماموریت من تغییر کرد چون یک ماه پیش فارغ التحصیل شدم. تبریک میگم. پس چرا گفتی سفره؟ نمیشنوی یا نمیخوای بفهمی؟ 10 بار گفتم نمیخواستم حواست پرچه، نمیخواستم تمرکزت به هم بخوره. باز بگو. من ریدم تو هرچی تمرکزم. چه طرز حرف زدنه؟ خوش بابات بود میدید دخترش چجوری حرف میزنه. شما جای من تصمیم نگیر، نمیخواد به فکر حرف زدنم باشی. این همه زحمت کشیدیم، این همه خودت جون کندی. نمیخوام سر یه قضیه اینجوری همه چی به باد بره. رفتی به پلیس گزارش دادی، چرا یه جوری نشون میدی انگار هیچی نشده؟ کاش انقدر که من به فکر تو آیندتم خود خرتم بودی. دل خوشی دارم من، کجا میخوام بفرستم تو رو؟ تو انقدر منو آدم حساب نمیکنی، بیا به من بگی بابات گم شده بعد میخوای منو بفرستی اونور؟ اونم تک و تنها. من خرم که 3 روز بار این قضیه رو تنهایی کشیدم که تو آب تو دلت تکون نخوره، یه وقت کنکور تو خراب نکنی. بیا تو پیمان. اگه بلد بودم مثل مادر دیگه رفتار می‌کردم اینجوری به جون من نمی‌افتاد اینجوری جواب منو بدی. سلام. چطوری عزیزم؟ چشم باباشو دور دیده اینجوری افتاده به جون من. من دیروز به تو نگفتم این کنکور داره، حرفی بهش نزنی وقت به هم می‌ریزه؟ چرا؟ چی شده؟ گوه زده به اعصاب من دیگه. ملودی به من نگفته بابا گم شده. تو از کجا فهمیدی بابات گم شده؟ افسر آگاهی امروز اومده بود اینجا. خودت هم معلوم نیست کجا بودی. تو فهم میکنی من احمقم؟ نه عزیزم، من احمقم که مراعات همه چیو میکنم روحیه تو یه وقت به هم نریزه. اینم جای تشکرش از من. برای چی باید تشکر کنم؟ به خاطر پنهانکاریات؟ اگه اون یارو نگفته بود که من اصلا نمیفهمیدم. خیلی خوب شلوغ نکن. برو بالا لباساتو بپوش، همین اطراف با هم یه خدای چرخی میزنیم. برو. بفرمایید. ببین چه جوری حرف میزنه بابا.